معمولاً وقتی صحبت از قاچاقچی‌های مواد مخدر میشه، همه ذهنشون میره سمت پابلو اسکوبار و الچاپو که به عنوان پدرخوانده‌های این صنعت کثیف شناخته میشن. اما تا حالا اسم گریسلدا بلانکو به گوشتون خورده؟ یکی از بزرگترین قاچاقچی‌های مواد مخدر در جهان که با القابی مثل مادرخوانده و بیوه سیاه یا حتی ملکه مدئین هم شناخته میشه. اخیراً نتفلیکس یک مینی سریال 6 قسمتی در مورد این شخصیت ساخته که بهانه‌ای برای ساخت این ویدیو شد. اگه از طرفدارهای سریال‌های محبوبی مثل نارکوز و الچاپو هستین، این ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین و تا آخر این ویدیو همراه ما باشین. گریسلدا به قدری مخوف و خطرناک بوده که پابلو اسکوبار در موردش گفته تنها مردی که از اون میترسیدم زنی به اسم گریسلدا بلانکو بود. گریسلدا در دهه 1970 و 1980 میلادی رهبری تجارت مواد مخدر در آمریکا رو به عهده داشت. اون اصالتاً اهل کلمبیا بود و از اعضای اصلی کارتل مدئین بود. گریسلدا به خاطر خشونت‌های بیرحمانه‌ای که در طول سالهای فعالیتش انجام داده بود شناخته میشه. اون به هیچ کدوم از رقبا و مخالفای خودش رحم نمی‌کرد و همشون رو به بدترین شکل از سر راه برمی‌داشت. سریال گریسلدا بر اساس داستان زندگی گریسلدا بلانکو ساخته شده. هرچند کمی با داستان اصلی متفاوته و فقط به بخش حضور این تبهکار در آمریکا میپردازه. با این حال بازی درخشان سوفیا ورگارا در این مینی سریال مخاطب رو به وجد میاره. البته باید بگم که همزمان با پخش این سریال خانواده بلانکو از سوفیا ورگارا و نتفلیکس به دلیل بی احترامی به شخصیت گریسلدا شکایت کردند. قبلا در سال 2017 هم فیلم دیگه‌ای به اسم گادمادر با بازی کاترین زیتا جونز بر اساس داستان زندگی گریسلدا ساخته شده بود که دیدنش خالی از لطف نیست. همچنین به نظر میاد گریسلدا بلانکو الهام بخش یکی از شخصیت‌های سریال میامی وایس بوده. پیش از این هم اخباری مبنی بر ساخت یک فیلم سینمایی با بازی جنیفر لوپز در نقش گریسلدا منتشر شده بود که مشخص نیست در چه وضعیتی قرار داره. مایکل کورلئونه بلانکو چهارمین و آخرین فرزند گریسلدا بلانکو هنوز زنده است. اگه این اسم برای شما آشناست اشتباه نکردین. مایکل کورلئونه اسم شخصیت اصلی فیلم پدرخوانده است که آل پاچینو نقشش رو بازی میکرد. به نظر میاد گریسلدا علاقه زیادی به سینمای هالیوود و به خصوص به فیلم پدرخوانده داشته و بر همین اساس لقب خودش رو مادرخوانده و اسم پسرش رو مایکل کورلئونه گذاشته. بلانکو در مصاحبه‌ای با مجله تایمز در سال 1989 گفت: من مایکل کورلئونه را یک مرد شجاع و باهوش می‌دانم. او یک مرد خانواده بود که برای آنچه باور داشت می‌جنگید. من می‌خواستم پسرم همچین مردی باشه. شاید براتون جالب باشه مایکل کورلئونه بلانکو در ریالیتی شو کارتل کرو هم حضور داشته که گذشته اعضای بدنام کارتل‌های میامی رو به نمایش میذاره. حالا شما نظرتون رو در مورد شخصیت گریسلدا بلانکو و فیلم و سریال هایی که راجع بهش ساخته شده بهمون بگین. اگه شما هم فیلم جذابی در این مورد میشناسین حتما توی کامنت ها بهمون معرفی کنین.